در راهروی تاریک تر از شب تنها صدای فریادهای زنی شنیده میشد که پوست تن شب را میخراشید. راهروهای سنگی در قلعه‌ای بر بالای کوهی در میانه جزیره‌ای که نوری جز مشعل‌های روی دیوارها در آن سوسو نمیزد. در دل تاریکی آسمان که جز ستاره‌ها شاهد دیگری بر آن نبود، زن فریاد میزد و ناله می کرد، اما هیچ کس نمی دانست که آیا این صدای زنی بود که در حال شکنجه شدن است یا فریادهای امید بخشی از تولد نوزادی پسر در قلعه‌ای متعلق به خاندان سلطنتی. مادر فرزند را در آغوش گرفته بود و از خوشحالی شادی در چشمانش موج می‌زد و به همسر مهربانش نگاه می‌کرد و با هم از شادی می‌خندیدند. برای شبی فراموش کرده بودند که در تاریخ تاریکی که بر مردمان این سرزمین گذشته بود، در میان دریای بزرگ به دور از پادشاهی ظالمانه آکولا که در شهر برونز در کوهستان‌های شرقی زندگی می‌کرد، روزگار سپری می‌کند. دیگر صدای خنده‌های شاه و همسرش تا آسمان شب بالا می‌رفت و پریان خوشحال از تولد فرزندی به سپیدی برف بود که هیچ کدام از سرنوشتی که برای او رقم زده شده بود خبر نداشتند. اما آن شب مادر در خواب رویایی دید. پنجره باز شد و 3 فرشته با بالهایی سپید و نورانی از آن وارد شدند و به سمت گهواره کودک رفتند. فرشته‌ای کودک را در آغوش گرفت و رو به آسمان نگه داشت و گفت: فرزند من، دومینوس دلومینه. مادر ترسید، خواست بلند شود و فریاد بزند و از کودک خود حمایت کند، اما فرشته رو به او کرد و گفت: نگران نباش، نترس. خورشید دوباره بر این سرزمین خواهد تابید و انسان بار دیگر نور سعادت را خواهد دید. مادر از خواب پرید و به سمت گهواره کودک رفت تا ببیند آیا طفل کوچکش همانجا خوابیده است یا خیر. اما نوزاد همچنان میخندید، گویی تمام بدیهای این دنیا را به سخره گرفته بود. آن شب پدر نیز در خواب رویایی دیده بود. در حالی که در راهرو تلو تلو می‌خورد و بدنش از شدت هیجان زیاد خیس شده بود، دستش را به دیوارهای قلعه می‌گرفت تا نیفتد و با هیجان و ترس بسیار درب اتاق را باز کرد و به سمت گهواره رفت. کودک و مادر را در آغوش گرفت و به همسر خود گفت: رویایی دیدم. در خواب همچون پرندگان در حال پرواز بودم که ناگهان در میان ابرها قلعه خودمان را دیدم. متوجه نوری شدم که از پنجره این اتاق شروع به تابیدن کرد و تمام جهان را روشن ساخت. پیچکی زیبا همراه با برگ‌های سبز از پنجره بیرون زد و شروع به پیشروی در تمام جهان کرد. اما در این میان آتشی در دور دست‌ها برافروخت و همه چیز را سوزاند. انسان‌ها، حیوانات، پرندگان
و گیاهان. حتی پیچک زیبای ما نیز در حال سوختن در آتش بود. آتش همه چیز را می سوزاند. از آسمان گلوله های آتشین بر روی پیچک فرود آمد تا شاخ برگ های کوچک آن را بسوزاند. در این میان انسان‌های سیاه پوش همراه با تبرها و شمشیرهای خود شروع به ضربه زدن و قطع کردن پیچک کردند. اما پیچک سرسخت‌تر از اینها بود و در میان آتش شروع به رشد کردن کرد و سر از آتش برآورد. در همین بین کودک ما شروع به قدم زدن کرد. هر کجا که قدم بر می داشت آتش بر او سرد می شد و گیاهی می روید و تمام حیوانات و پرندگانی که از آتش بزرگ فرار کرده بودند پشت سر او شروع به راه رفتن کردند. امروز خدایان به ما کودکی از جنس نور و امید عطا کردند و ما وظیفه داریم از او در برابر تمام بدیهای این دنیا حفاظت کنیم و جز نیکی به او نیاموزیم تا روزی که او بزرگ شود و سرنوشت خود و تمام انسانها را تغییر دهد، گویی که خدایان برای ما و تمامی انسانهایی که هنوز در قلبشان امید و ایمان وجود دارد برنامه‌ای دارد. باید به دنبال آن برویم و امیدمان را با تولد این کودک در قلب‌هایمان زنده نگه داریم و من ایمان دارم که خدایان ما را فراموش نکردند. داستان ما داستان تولد کودکی از جنس نور و امید است که در میان تمامی تاریکی‌های این جهان همچون خورشیدی تابان چشم بر جهان می‌گشاید تا انسانی که درمانده و آواره در این جهان باقی مانده را به سمت سرزمین مقدسی که به او وعده داده شده بود برساند. با ما همراه باشید.